سلام به همه خوش سلیقه های یوتیوب. به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من خوش اومد. امروز قراره بریم سراغ یه غذای خوشمزه، ساده و پرخاصیت. خوراک لوبیا سفید، یه خوراک خوش رنگ و لعاب که تو تمام فصلهای سال خوردنش میچسبه و همینطور برای گیاهخوارا یه غذای کامل و عالیه. از اونجایی که شما از ویدیوی لوبیا چیتی خوب استقبال کردید، تصمیم گرفتم براتون این ویدیو رو هم بذارم. از تا آخر ویدیو همراه هم باشید که قراره یه غذای ساده و خوشمزه رو با هم درست کنیم که مطمئنم عاشقش میشید. خب همونطور که دیدید من 2 لیوان لوبیا سفید و همراه 1 قاشق نمک گذاشتم از شب قبل خیس خورد. قبل از هر چیزی بهتون بگم که همون قدر که ما تو ایران کنسرو لوبیا چیتی داریم، اینجا تو اروپا توی سوپرمارکت‌ها کنسرو لوبیا سفید رو می‌بینید که خیلی هم خوشمزه است. امروز میخوام بهتون یه نکته راجع به این لوبیا سفید بگم. اگر که میخواین خوراک لوبیا سفید درست کنید، حتما باید به این نکته توجه داشته باشید. ما اینجا 2 نوع لوبیا داریم. یک نوع لوبیا که خیلی درشته، ما داخل آبگوشت ازش استفاده میکنیم که الان من از نزدیکم بهتون نشون میدم. ببینید این لوبیا، بهتره که از این نوع لوبیا استفاده نکنید، این خیلی درشته. ولی لوبیایی که من استفاده کردم، ببینید این لوبیای ریزه که از دوباره از نزدیک بهتون نشون میدم. ببینید فرقشون رو با هم میتونید متوجه بشید. این لوبیای ریز سفیده و اینم لوبیای درشته. با توجه به اینکه این نکته رو بهتون گفتم، پس حتما شما از لوبیاهای سفیدی که خیلی ریزتر استفاده کنید. لوبیا سفید منبع عالی از پروتئین گیاهیه، فیبر زیادی داره و برای قلب و دستگاه گوارش عالیه. خب همراه من باشید تا مراحلش رو با هم دیگه ببینیم. خب الان تو مرحله اول لوبیایی که گذاشته بودیم خیس بخوره رو داخل قابلمه اضافه میکنیم. همراه لوبیامون 2 دونه سیب زمینی هم پوست گرفتم و بهش اضافه میکنم و الان بهش آب سرد اضافه میکنیم. توی این مرحله هیچ ادویه‌ای بهش اضافه نمی‌کنیم، درش رو میذاریم و اجازه میدیم تا 1 ساعت لوبیا بپزه. یک ساعتی از وقتی که گذاشتیم لوبیا بپزه گذشته. الان ما زیر گاز رو خاموش میکنیم، در لوبیا رو میذاریم و اجازه میدیم لوبیا تا خنک بشه داخل همین آب خودش. این باعث میشه که لوبیامون خوب لعاب بندازه و نشاستش ازش در بیاد. یکی از نکات مهمش همینه. پس ما اینو میذاریم الان کنار و اجازه میدیم تا خنک بشه. الان اون 2 دونه سیب زمینی که گذاشته بودم داخل لوبیا بپزه رو ازش جدا کردم و میخوام به کمک یه چنگال یا هر چیزی که دارید به شکل پوره در بیارم که بعد به سسمون اضافه میکنم. خیلی‌ها توی این مرحله آرد به لوبیا اضافه میکنن که به این روشی که من میگم اگه درست کنید اصلا احتیاج نیست داخل لوبیاتون آرد بریزید. خب ببینید به این شکل به حالت پوره در آوردم تا به لوبیامون اضافه کنیم. خب تو این فاصله که گذاشتم لوبیا سرد بشه، میخوام سسش رو درست کنم که برای سسش احتیاج به یه پیاز درشت داریم. از اونجایی که من پیازم بزرگ نبود از 2 پیاز استفاده کردم. پیازم باید خیلی ریز و نگینی خرد کنیم. فرق خوراک لوبیا سفید و لوبیا چیتی اینه که یه نکاتی داره که باید حتما اون نکات رو بهش توجه داشته باشید. اولیش همینه که لوبیا رو وقتی خیس میکنیم باید حتما با یه مقدار نمک بذاریم خیس بخوره، چون پوسته لوبیا سفید خیلی زود ازش جدا میشه. و نکته بعدیش لعابش به اندازه لعاب انداختن لوبیا چیتی نیستش. به خاطر همین مرحله رو ما طی میکنیم که اجازه میدیم 1 ساعت بمونه و از نشاسته‌ای که خود لوبیا زمانی که سرد میشه یه نشاسته ازش میاد که از اون نشاسته ما استفاده میکنیم برای لعاب انداختن لوبیامون. ما برای سسش از فلفل قرمز که اینجا گذاشتم و همینطور گوجه گیلاسی استفاده میکنیم. خیلی این فلفل قرمز و اون گوجه گیلاسی ها رو از خشکش استفاده میکنن که من 1 بار اونجوری هم خودم خیلی طعمش خوشمزه میشه. یعنی شما میتونید از این فلفل قرمزای خشک و گوجه گیلاسی های خشک استفاده کنید، ولی البته باید قبلش یه مقدار بذارید خیس بخوره.
همینطور چند تا از این گوجه گیلاسیام تفت میدم و همراه سس داخل لوبیا میریزم. و همینطور یه دونه فلفل قرمز که فقط کافیه به این شکل برشش بزنیم. و البته که دونه های داخلش رو باید جدا کنیم. این خوراک لوبیا رو تو اکثر کشورها به شکل‌های مختلف درست میکنن. خب هر کس به ذائقه خودش، مثلا خیلی‌ها داخلش سیرم میریزن، ولی فکر می‌کنم ذائقه ما ایرانی‌ها اینجوریه که مثلا داخل لوبیا سیر همچین چیز خوبی نمیشه. ولی خب میگم بسته که به ذائقتون داره دیگه. خب الان من موادی که باید تفت بدم برای سسش رو آماده کردم، میرم پای گاز و بقیه کار رو با هم میبینیم. خب الان من یه قابلمه گذاشتم که میخوام لوبیامو تو مرحله آخر بذارم توش جا بیافته. یه مقدار روغن داخلش میریزم و پیازایی که خورد کرده بودیم و بهش اضافه میکنم. یه مقدار زردچوبه بهش اضافه میکنم. حتما پیاز رو با حرارت پایین تفت بدیم چون ما نمیخوایم پیاز خیلی سرخ بشه. اینقدر که نرم و کاراملی بشه کافیه. من الان زیرشو کم کردم و دارم با حرارت پایین تفتش میدم. چون همین کار باعث میشه که لوبیامون لعاب بندازه. خب الان پیازمون به اون مقداری که میخواستیم سرخ بشه رسید و میخوام توی این مرحله این گوجه گیلاسیایی که داشتیم رو بهش اضافه کنم. یکم هم با گوجه گیلاسیا تفتش میدم و بعد فلفلا رو هم بهش اضافه میکنم. همینطور فلفلایی که خورد کرده بودیم هم اضافه میکنم. اجازه میدم با حرارت پایین یکم هم اینا تفت بخورن. من اینجا 2 تا قاشق ربع گوجه دارم که باید با ربع گوجه‌ام خوب این مواد رو تفت بدیم. انقدر که بوی خامی ربع گوجه در بیاد. که ربعمون به اندازه‌ای که می‌خواستیم تفت دادیم، اندازه 1 لیوان، زیاد نه. بهش آب جوش اضافه می‌کنیم. ببینید یه مقدار کم، خیلی نبود، درست 1 لیوان پر من آب جوش بهش اضافه کردم. یه هم میزنیم و بعد همینطور این پوره سیب زمینی که درست کرده بودیم ببینید من داخلش 1 ملعقه از همون آب لوبیا همون اولش برداشتم با این پوره سیب زمینی قاطی کردم و الان به این سوسی که درست کردم اضافه میکنم. یه هم میزنم و لوبیا رو بهش اضافه میکنم. الان این لوبیایی که گذاشته بودیم سرد شده بود ببینید اینو به این موادمون اضافه میکنیم. آبش هم حتما اضافه کنیم. ببینید لوبیا خیلی خوب پخته و پوستش ازش جدا نشده. این به خاطر اون نمکیه که اول ویدیو توی این لوبیا ریختیم. این لوبیا خاصیتش اینه خیلی زود له میشه و پوستش ازش جدا میشه. ولی اگه همون کاری که من کردم بعد از 1 ساعت گذاشتم تا 1 ساعت استراحت کرد خنک شد و بعد از دوباره به این سس اضافه کردم. این روش شما هم انجام بدید لوبیاهاتون وا نمیره و پوستش کنده نمیشه. توی همین مرحله فلفل سیاه بهش اضافه میکنم و همینطور تو همین مرحله نمکش هم بهش اضافه میکنیم. یه همه کوچیک میزنم، درشو میذارم و اجازه میدم تا یه نیم ساعت دیگه هم بپزه. خب الان لوبیامون دیگه آماده است. زیر گازو خاموش میکنیم و اندازه 50 گرم کره روی این لوبیا به این شکل تو 3 طرفش میذاریم. البته کسایی که دوست ندارن کره میتونن کره نذارن و از همون روغن زیتون استفاده کنن، ولی این خوراک لوبیای سفید با این کره خیلی خوشمزه میشه. اینکه این کره باعث میشه که لوبیامون قشنگ جا بیفته و لعاب بندازه. چون ما الان زیرشو خاموش کردیم، درش هم میذاریم. ببینید من درشو میذارم، اجازه میدم 1 ساعت به همین شکل بمونه، کره داخلش آب بشه. بعد از 1 ساعت سرو میکنم و بهتون نشون میدم معجزه کره آخرش.
دوستای عزیزم، اینم از خوراک لوبیای ما. امیدوارم که از این ویدیوی منم لذت برده باشید. اگه از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما توی کامنت ها برای من بنویسید. لایک ها و کامنت های شما به من کلی انرژی میده. در ضمن اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید. با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.